نامه سوم از مردم افغانستان به علی ابن ابی طالب. سلام و احترامات به محضر کاکترین مرد زمین، وسیع اولین و آخرین، قماندان محمد امین، صاحب ذوالفقار آهنین، مولا امیر المؤمنین. برای امیر بیان نامه نوشته کردن کار آسانی نیست. مقصد جسارت ما را ببخشید. جان آقا جان، ما ملتی هستیم که در 7 آسمان ستاره برای درخشیدن نداریم. مردم افغانستان هر وقت بلا میبینند سر کوی بلند فریاد میزنند و جنابتان یاد میکنند. هر وقت عاشق میشوند شیر خدا را یاد میکنند و هر وقت شیشه قلبشان تنگ میآید و دق میارند پدرشان میسازند. مولا جان، خانه تان آباد که پدرمان شد. مهربانی میکنیم که مثل کوه پشتمان هستیم. حالا که از عالمتان دور هستیم گفتیم برایتان نامه نوشته کنیم، ساده و بیالایش مثل دسترخوان خودتان. و نکته ای را تأکید کنیم. آقا جان، با آقازاده مظلوم و شهیدتان قسم است که هیچ وقت نمیگذاریم نامتان، کلامتان، منشتان، ادعیه‌تان از زبانمان بفته. هیچ وقت از شما خاندان دست نمیکشیم. پدر جان، یک خواهش دیگر، شما به ما اقامت بدید. اقامت ایوان طلایتان. و سفر زندگیمان ویزه نوکری ابدی خودتان را بتین و برای من مدرکی صادر کنین که رویش نوشته شده باشد صاحب این کارت مایملک ابوالحسن می باشد و می تواند روی زمین که ارثیه همسر مکرمه تان است قانونی راه برود و هیچ کس هم جرأت نداشته باشد از او بپرسد مدرک داری یا خیر. آقا صاحب، ما را پالوی حرم خودتان رد و مرز بفرمایید تا تبعه شما شویم و دیگر به جای اتباع خارجی ما را اتباع علوی خطاب کنند. وصف العیش نصف العیش. بگذارید صدقه خاک پای غلام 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 قنبر قندتان. از مردم افغانستان به زوج ام المؤمنین فاروق اعظم، تنها امیر المؤمنین بشریت، علی ابن ابی طالب. نامه سوم